بعد از 1990 میلادی جنگ آذربایجان با جنگ ارمنستان واقع شد. شیعیان بر علیه مسیحی‌ها. آقای خامنه‌ای طرفداری از کی کرد؟ درسته؟ طرفداری از مسیحی‌ها کرد بر علیه شیعه. روس دولت کوچیکی نیست. چنان بمبارد کرد کاملا نابود کرد گروزنی را. گروزنی هم پایتخت چچن. و این را نه یک مرتبه چند مرتبه انجام دادن اینا. و خامنه‌ای هیچ. الان در چین بر مسلمان‌ها چی میگذرد؟ آقای خامنه‌ای کاملا ساکته. در همین 40 سال گذشته در کنار پیش گوش آقای خامنه‌ای شیعیان افغانستان چه روزگاری را ندیدن. دست دوستی با طالبان داده، به طالبان اسلحه میدهد، طالبان را تربیت نظامی میکنه. لذا این که ما این حرف که دولت ایران اعتقاد به مسئله فلسطین دارد، این یک حرف دروغی بیش نیست، یک حرف باطلی بیش نیست. این یک ابزاریه برای عوام فریبی، برای اینکه جوانان عرب را در کشورهای مختلف اونها را گول بزنن و برای اینکه رهبریشان و مشروعیت بدن فراتر از مرزها.